شهر کابل کنونی برای 500 تا 750 هزار شهروند طراحی گردیده است. اما طی 3 دهه جنگ های داخلی ساکنان این شهر به 7.5 میلیون تن افزایش یافته است. حدود 68% اهالی این شهر در خانه های خارج از نقشه و ماستر پلان های شهری زندگی می نمایند که جابجا ساختن اینها دشوار می باشد. شهر کابل با مشکلاتی همچون هوای آلوده، کمبود و کمیابی آب آشامیدنی، ازدیاد زباله و نبود کانال زیاسیون منظم شهری نگرانند. طبق اظهارات برد مستقل کابل جدید، نفوذ این شهر در 15 سال آینده نزدیک به 9 میلیون تن خواهد رسید که با در نظر داشت شرایط موجود برایشان آب و هوا و دیگر سهولت‌های شهری قابل دسترس نخواهد بود. بدین منظور ضرورت است با شهر وسعت داده شود و شهر کابل جدید اعمار و تأسیس گردد. ساخت به تعداد 240 هزار منازل مسکونی و شمول وزارتخانه ها، راه ها، مارکت ها، کانال زیاسیون و غیر از سهولت های مدرن شهری نیاز به وقت دارد. بنابراین دولت اعمار شهر کابل جدید را برای مدت 15 سال تعیین نموده که به 3 مرحله 5 ساله تقسیم گردیده است. مرحله اول در سال 2023 آغاز و در سال 2028 پایان می‌یابد. در این مرحله برای 400 هزار نفر 80 هزار مسکن در مساحت 4900 هکتار در 11 بخش اعمار می‌گردد. مرحله دوم از سال 2028 تا سال 2033 می‌باشد. مرحله سوم از سال 2033 تا سال 2038 می باشد. قرار است کار این پروژه در سال 2038 به اختتام رسیده و به بهره برداری سپرده شود. این شهر حدود 1.5 برابر کابل کنونی و در میان ولسوالی ده سبز فرودگاه بین المللی کابل، فرودگاه هوایی بگرام، کوه ماکو و کوه صافه در شمال کابل کهنه موقعیت دارد. مساحت این شهر 500 کیلومتر مربع می باشد که بر علاوه ساحه زراعتی و سبز مساحت شهر یاد شده، مساحت این شهر 500 کیلومتر مربع می باشد که بر علاوه ساحه زراعتی و سبز مساحت شهر یاد شده به 750 کیلومتر مربع می رسد. لازم به ذکر است که زراعت و ذخایر مواد زراعتی حدود 17.500 هکتار این شهر را تشکیل می دهد. همچنان قرار است این شهر با ظرفیت 3 میلیون نفر اعمار گردیده و در نظارت از اعمار شهریات شده شامل 13 عضو با صلاحیت بوده که توسط 7 نفر از مشاوران داخلی نظارت می شود. و شهر کابل جدید مطابق با معیارهای جهانی و طرحهایی که قبلا تدوین گردیده است اعمار و بازسازی خواهد شد. مصارف مجموعه این شهر به 35 میلیارد دلار میرسد. در نظر از کار اعمار و تأسیس زیربنای شهر کابل جدید و یک کمپانی ژاپنی به نام جایکا سپرده شود. کار ساخت شهر کابل جدید با اشتراک مقامات بلندپایه امارات اسلامی و امضای قرارداد میان وزارت شهرسازی و مسکن و شرکت ساختمانی خاور به گونه رسمی آغاز شد. شیخ نورالحق انوری رئیس عمومی اداره امور در برنامه گشایش اظهار داشت که اکنون زمان این رسیده است که امارت اسلامی تلاش های خود را برای خودکفایی اقتصادی کشور تسریع کند و افغانستان را روی پای خود استاد کند. همین گونه ملا عبدالغنی برادر آخوند معاون اقتصادی ریاست وزرا گفت
که پروژه شهر کابل جدید از تمام امکانات عصر امروز برخوردار خواهد شد و با آغاز این پروژه در کنار فراهم شدن کار و تجارت به تعداد زیادی از شهروندان کشور، ازدحام در شهر کنونی نیز به حد پایین خواهد آمد. همچنان مولوی عبدالسلام حنفی، معاون اداری ریاست الوزراء، طی این برنامه گفت که تمام تاجران و سرمایه گذاران ملی مکلفیت دارند که دو شادوش امارت اسلامی در آبادی کشور مشارکت کنند. شیخ محمد قاسم خالد، والی کابل، نیز گفت دستاوردهای دو ساله امارت اسلامی را در بخش صحت و اقتصاد نمیتوان نادیده گرفت و آن تاجر و سرمایه گذاری که در کشور سرمایه گذاری میکند، آنها قهرمانان در بخش اقتصاد میباشند. شیخ حمدالله نعمانی، سرپرست وزارت شهرسازی و مسکن، اطمینان داد که تمام اسناد مربوطه به ساحات این پروژه با دقت بررسی و جلو غصب و فساد گرفته خواهد شد. کار پارسال دوم فاز اول پروژه کابل جدید تحت نظر وزارت شهرسازی و مسکن از سوی شرکت ساختمانی خصوصی پیش برده می شود و برای هزاران نفر به شکل مستقیم و غیر مستقیم زمینه کار نیز فراهم می شود. طبق معلومات وزارت شهرسازی و مسکن، شهر کابل جدید در سایه شمال شهر کنونی کابل موقعیت دارد که تمام ساحات ولسوالی ده سبز و شکردره در بخشی از ساحات قرباخ، استالف و کلکان و همچنان ساحه باریکاب ولسوالی و گرام ولایت فرمان را در بر می گیرد. این شهر در 740 کیلومتر مربع زمین که برابر با 370 هزار جریب زمین است ساخته می شود و وسعت آن نسبت به شهر کنونی کابل تقریبا 1.5 برابر بیشتر است. پروژه شهر کابل جدید در دو مرحله تطبیق می شود و در مرحله اول برای 1,500,000 فرد 250,000 خانه ساخته می شود که ساحات تجارتی، کشاورزی و تفریحی هم در آن شامل است. استاد کردیم، این از سر دنیا تا اینجا پای پیاده آمدم. باش که دینمیجه بالا شمم، ما تو صحیح قصه کنیم. صحیح؟ خوب گپ است. سلام علیک. و علیکم سلام. خوب هستی؟ شکر، تو خیلی بخیری. صحیح خود نگاه میکنی لنگره؟ مقصد این لنگر از ما است. صحیح. این ما بسیار دوست دارم. صحیح. در بسیار پروژه که تجی کار کردیم، در بسیار پروژه که تجی رفتیم، مقصد این را صحیح نگاه. نه ما خواهده که در لنگر کدیم اشتادونو اشتاده چیز میتا اشتادونو افتاده مگم همی لنگر همی لنگر از ما هست مگم ما یاد نگیرتون که میره چرا قم بده اونو خب در زوجه بیشی ما از زوجه استادش کنیم نه حال باشه خب باز بعد از برنامه ما یاد بده صحیست؟ صحیست چطور پیش میره کارا؟ خوبیش هست حالی کارایش هست خوبیش هست اونو جرسقیل میبینی؟ خاک اگه میکنه این از اونو جا پای پیدا آمدم از اونجا؟ این از اونجا تو را دیدم گفتم بیا که برم اینمی جا پیش از اینمی لالای ما برم صحبت کنم که میگن اینمی لالای ما اینمی پروژه بیکار است صحیح کار نمیکنه نه کار خواه میکنم از اونجا دن روز نموجه تر آن او سر پوری در طول لنگر کرای دا انجینر صاحب میگه انجینر صاحب میگه اینمی لنگر والا را میبینیم افتما میگه اینمی کس دا بسیار میگه بیکار است کار نمیکنه صحیح کمی انجینر در تایل انجینران خو انجینر بلال انجینر بلال نه غاسی گپ د سره لګی بیکار هم نه پریک دې چیر د پروژه کې تا بیکار ډرایور لیدل دې بیکار پاتې سي
بس کار یک کار نه بس لګیاو کې به هم شکر باس خپل وطن کې لګیاو خپل وطن جوړو دا من شکر باس به خپل وطن جوړ کو شوخی میکنم امراه گفتن خودت بسیار خوب کار میکنی خداوند را خیر نصیب بکنه کار میکنی زحمت میکشی به وطن خدمت میکنی اینمی که هستی در وطن موندی و به خاطر بازسازی وطن کار میکنی تو را خداوند خیر نصیب کنه خیر است تو مسراغ لدی سلامت باشی خیر. چی پیام داری کدام پیام داری پیام خوب دا زوالان دا پیام دا سپاس بر دوی وطن او تلر نصیب دی خپل وطن کی خواری و کی خپل وطن جوړ کی دا وطن دی منګه د ټولو داسې د لکه خپل مور باید خدمت وکړو لکه څومره چې د مور خدمت کوي عمره د خاورې خدمت وکړو آرامي ده مخکې به جنګونه و شکر ده جنګونه نسته وطن کې آرامي ده سلامت باشي بخیر باشي والای دل ممنون میشه که از لنگر پوینچم خب بازم چی کنیم پوینچم بریم امروی هم وطنهای عزیز در او طرف هم صحبت بکنیم دیگه اگر این امی لنگر خدایی من را خوشم کار میکنه کدام روز از ایر از امی نشیم دیگه از خیر صحبت داشتم همراه هم وطن عزیز ما چقدر ماشاءالله هم وطنهای عزیز ما از این پروژه خوشحال هستند چقدر هم وطنهای عزیز ما با شور و هیجان و همتو شوق کار میکنن خداوند همه ایار خیر نصیب بکنه خداوند کسایی که تصمیم گیرنده بودن تصمیم گرفتن تا این کانال جور شد و این منطقه جور شد ایار خداوند خیر نصیب بگردانه با ما باشه صحبتهای بیشتر می داشته باشیم